روی جاده ها لغزان، ما چه می کردیم در کولاک دما شفته دم سرد؟ آنک آنک کلبهی روشن روی تپه روبروی من، در گشودندم مهربانی ها نمودندم، زود دانستم که دور از داستان خشم برف و سوز، در کنار شعله آتش قصه میگوید برای بچه های خود امون و روز. گفته بودم زندگی زیباست، گفته و ناگفته ای بس نکته ها که اینجاست. آسمان باز، آفتاب زر، باغ های گل، دشت های بیدر و پیکر، سر برون آوردن گل از درون برف، تاب نرم رقص ماهی در بلور آب، بوی خاک عطر باران خورده در کوهسار، خواب گندمزارها در چشمه مهتاب، آمدن، رفتن، دویدن، عشق ورزیدن، در غم انسان نشستن، پا به پای شادمانی های مردم پای کوبیدن، کار کردن، کار کردن، آرمیدن، چشمنداز بیابانهای خشک و تشنه را دیدن، جرعه هایی از سبوی تازه آب پاک نوشیدن، گوسفندان را سحرگاهان به سوی کوه راندن، هم نفس با بلبلان کوهی آواره خواندن، در تله افتاده آهو بچگان را شیر دادن، نیم روز خستگی را در پناه دره ماندن، گاه گاهی زیر سقف این سفالین بام های مه گرفته، قصه های در همه غم را زنم نم های باران ها شنیدن، بی تکان گهوار رنگین کمان را در کنار بام دیدن، یا شب برفی پیش آتش ها نشستن، دل به رویاهای دامنگیر و گرم شعله بستن. آری آری زندگی زیباست، زندگی آتشگهی دیرند پا بر جاست، گر بیفروزیش رقص شعلهش در هر کران برپاست، ورنه خاموش است و خاموشی گناه ماست. پیرمرد آرام کندهی در کوره افسرد جان افکند، چشمهایش در سیاهی های کوره جستجو می کرد، زیر لب آهسته با خود گفتگو می کرد. زندگی را شعله باید برفروزنده، شعله ها را هیمه سوزنده، جنگلی هستی تو ای انسان جنگل، ای روی دا آزاده، بی دریغ افکنده روی کوها دامان، آشیان ها بر سر انگشتان تو جاوید، چشمه ها در سایبان های تو جوشنده، آفتاب و باد و باران بر سرت افشان، جان تو خدمتگر آتش، سربلند و سبز باش ای جنگل انسان. زندگانی شعله می خواهد، صدا در داد امون نوروز، شعله ها را هیمه باید روشنی افروز، کودکانم داستان ما زعارش بود، او به جان خدمتگزار باغ آتش بود، روزگاری بود، روزگار تلخ و تاری بود، بخت ما چون روی بدخواهان ما تیره، دشمنان بر جان ما چیره، شهر سیلی خورده هزیان داشت، بر زبان بس داستانهای پریشان داشت، زندگی سرد و سیاه چون سنگ، روز بدنامی روزگار ننگ، غیرتن در بندهای بندگی پیمان، عشق در بیماری دل مردگی بی جان، فصل ها فصل زمستان شد، صحنه گلگشت ها گم شد، نشستن در شبستان شد، در شبستان های خاموشی می تراوید از گل اندیشه ها عطر فراموشی، ترس بود و بالهای مرگ، کس نمی جنبید چون بر شاخه برگ از برگ، سنگر آزادگان خاموش، خیمگاه دشمنان پرجوش،
مرزهای ملک همچه سرحدات دامنگستر اندیشه بی سامان، برج‌های شهر همچه باروهای دل بشکسته و ویران، دشمنان بگذشته از سرحد و از بارو، هیچ سینه کینه‌ای در بر نمی اندوخت، هیچ دل مهری نمی ورزید، هیچ کس دستی به سوی کس نمی آورد، هیچ کس در روی دیگر کس نمی خندید. باغهای آرزو بی برگ، آسمان عشقها پربار، گرم رو آزادگان در بند، روز بینا مردمان در کار. انجمنها کرد دشمن، رایزنها گرد هم آورد دشمن، تا به تدبیری که در ناپاک دل دارند، هم به دست ما شکست ما برندیشند. نازکندیشانشان بیشرم، که مواداشان دگر روز بهی در چشم، یافتند آخر فسونی را که می جستند. چشمها با وحشتی در چشمخانه هر طرف را جستجو می کرد، وین خبر را هر دهانی زیر گوشی بازگو می کرد. آخرین فرمان، آخرین تحقیر، مرز را پرواز تیری می دهد سامان. گر به نزدیکی فرو دارد خانه ها من تنگ، آرزو من کور، ور بپرد دور، تا کجا تا چند؟ آه کو بازوی پولادین و کو سرپنجه ایمان، هر دهانی این خبر را بازگو می کرد. چشم ها بی گفتگویی هر طرف را جستجو می کرد. پیرمرد اندوگین دستی به دیگر دست می سایید، از میان دره‌های دور گرگی خسته می نالید، برف روی برف می بارید، باد بالش را به پشت شیشه می مالید. صبح می آمد، پیرمرد آرام کرد آغاز، پیش روی لشکر دشمن سپاه دوست، دشت نه دریای از سرباز، آسمان الماس اخترهای خود را داده بود از دست، بی نفس می شد سیاهی در دهان صبح، باد پر می ریخت روی دشت باز دامن البرز، لشکر ایرانیان در استرابی سخت در دالود، دو دو سه سه به پش پش گرد یک دیگر، کودکان بر بام، دختران بنشسته بر روزن، مادران غمگین کنار در، کم کمک در اوج آمد پک پک خفته، خلق چون بحری برآشفته، به جوش آمد خروشان شد به موج افتاد، برش بگرفت و مردی چون صدف از سینه بیرون داد. منم آرش، چنین آغاز کرد آن مرد با دشمن، منم آرش سپاهی مرد آزاده، به تنها تیر ترکش آزمون تلختان را اینک آماده، مجویدم نسب فرزند رنج و کار، گریزان چون شهاب از شب، چو صبح آماده دیدار، مبارک باد آن جامه کاندر رزم پوشندش، گوارا باد آن باده کاندر فتح نوشندش، شما را باده و جامه گوارا و مبارک باد، دلم را در میان دست میگیرم و میافشارمش در چنگ، دلین جامه پر از کین و پر از خون را، دلین بیتاب خشم آهنگ که تا نوشم به نام فتحتان در بز، که تا کوبم به جامه قلبتان در رز، که جام کین است سنگ است، به بزم ما و رزم ما سبوه و سنگ را جنگ است، در این پیکار در این کار دل خلقی است در مشتم، امید مردمی خاموش هم پشتم، کمان کهکشان در دست، کمانداری کمانگیرم، شهاب تیزرو تیرم، ستیق سربلند کو معوایم، به چشم آفتاب تازه رست جایم، مرا تیر است آتش بر، مرا باد است فرمان بر، ولیکن چاره را امروز زور و پهلوانی نیست، رهایی با تن پولاد و نیروی جوانی نیست، در این میدان بر این پیکان هستی سوز سامانساز،
پری از جان بباید تا فرو ننشیند از پرواز. پس آنگه سر به سوی آسمان بر کرد، به آهنگی دیگر گفتاری دیگر کرد. درود ای واپس این صبح ای سحر بدرود، که با آرش تو را این آخرین بدرود خواهد بود. به صبح راستین سوگند، به پنهان آفتاب مهربار پاکبین سوگند، که آرش جان خود در تیر خواهد کرد. پس آنگه بیدرنگی خواهدش افکند، زمین می داند این را آسمان ها نیز، که تن بی عیب و جان پاک است. نه نیرنگی به کار من نه افسونی، نه ترسی در سرم نه در دلم باک است. درنگ آورد و یک دم شد به لب خاموش، نفس در سینه ها بیتاب می زد جوش. ز پیشم مرگ نقابی سمجین بر چهره می آید، به هر گام هراسفتن مرا با دیده خونبار می پاید. به بال کرکسان گرد سرم پرواز می گیرد، به راهم می نشیند راه می بندد، به رویم سرد می خندد، به کوه و دره می ریزد تنین زهر خندش را، و بازش باز می گیرد. دلم از مرگ بیزار است، که مرگ اهرمن خو آدمی خوار است. ولی آندم که زندوهان روان زندگی تار است، ولی آندم که نیکی و بدی را گاه پیکار است. فرو رفتن به کام مرگ شیرین است، همان بایسته آزادگی این است. هزاران چشم گویا و لب خاموش مرا پیک امید خیش می دانند. هزاران دست لرزان و دل پرجوش جهی می گیردم گه پیش می راند. پیش می آیم دل و جان را به زیورهای انسانی می آرایم، به نیرویی که دارد زندگی بر چشم و بر لبخند. نقاب از چهره ترسافرین مرگ خواهم کند. نیایش را دو زانو بر زمین بنهاد، به سوی قله‌ها دستان زهم بکشاد. برا ای آفتاب ای توشه امید، برا ای خوشه خورشید. تو جوشان چشمه ای من تشنه ای بیتاب، برا سر ریز کن تا جان شود سیراب. چو پا در کام مرگی تند خو دارم، چو در دل جنگ با اهریمنی پرخاش جو دارم، به موج روشنایی شستشو خواهم. ز گلبرگ تو ای زرین گل من رنگ و بو خواهم. شما ای قله های سرکش خاموش، که پیشانی به تندرهای سهمنگیز می سایید، که بر ایوان شب دارید چشمنداز رویایی، که سیمین پایه های روز زرین را به روی شانه می کوبید، که ابر آتشین را در پناه خیش می گیرید. غرور و سربلندی هم شما را باد، امیدم را برافرازید. چو پرچم ها که از باد سحرگاهان به سر دارید، غرورم را نگه دارید به سان آن پرنگانی که در کوه و کمر دارید. زمین خاموش بود و آسمان خاموش، تو گویی این جهان را بود با گفتار آرش گوش. به یال کوها لغزید کم کم پنجه خورشید، هزاران نیزه زرین به چشم آسمان پاشید. نظر افکند آرش سوی شهر آرام، کودکان بر بام، دختران بنشسته بر روزن، مادران غمگین کنار در، مردها در راه، سرود بی کلامی با غمی جانکا. ز چشمان بر همی شد با نسیم صبح دم همراه. کدامین نغمه می ریزد؟ کدام آهنگ آیا می تواند ساخت تنین گام های استواری را که سوی نیستی مردانه می رفتند؟ تنین گام هایی را که آگاهانه می رفتند؟ دشمنانش در سکوتی ریشخند آمیز راه باز کردند.
کودکان از بام‌ها او را صدا کردند، مادران او را دعا کردند، پیرمردان چشم گرداندند، دختران بفشرده گردند بندها در مشت، همراه او قدرت عشق و وفا کردند. آرش اما همچنان خاموش از شکاف دامن البرز بالا رفت و از پی او پرده های عشق پی در پی فرود آمد. بست یک دم چشمهایش را عمو نوروز، خنده بر لب غرق در رویا. کودکان با دیدگان خسته و پیجو در شگفت از پهلوانی ها، شعله های کوره در پرواز، باد در قوغا. شامگاهان راه جویانی که می جستند آرش را به روی قله ها پیگیر، باز گردیدند بی نشان از پیکر آرش با کمان و ترکشی بی تیر. آری آری جان خود در تیر کرد آرش، کار صدها صد هزاران تیغه شمشیر کرد آرش. تیر آرش را سوارانی که می راندند بر جیهون به دیگر نیم روزی از پیان روز، نشسته بر تناور ساق گردوی فرو دیدند و آنجا را از آن پس مرز ایران شهر و توران باز نامیدند. آفتاب در گریز بیشتاب خیش سالها بر بام دنیا پاکشان سر زد، ماهتاب بی نصیب از شب رویهایش همه خاموش، در دل هر کوی و هر برزن سر به هر ایوان و هر در زد. آفتاب و ماه را درگشت، سالها بگذشت سالها و باز بر تمام پهنه البرز وین سراسر قله مغموم خاموشی که میبینید و اندرون دره‌های برف آلودی که میدانید، رهگذرهایی که شب در راه میمانند، نام آرش را پیاپی در دل کوهسار میخوانند و نیاز خیش میخواهند. با دهان سنگهای کوه آرش میدهد پاسخ، میکنندشان از فراز و از نشیب جاده ها آگاه، میدهد امید مینماید را. در برون کلبه میبارد، برف میبارد به روی خار خارا سنگ، کوها خاموش، دره ها دلتنگ، راه ها چشم انتظار کاروانی با صدای زنگ. کودکان دیریست در خوابند، در خواب است امون روز.